أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درس هشتم ادغام با غنه و بغنه. ادغام با غنه چیست؟ نون ساکن یا تنوین به یکی از حرفهای یا میم، نون، واو روپرو آید. نون را به درون این حرفها درآورده با دماغ خوانده می شود. یعنی ادغام با غنه چیست؟ یعنی بعد از نون ساکن یا تنوین همین چهار حرف آید، یعنی یا حرف یا حرف میم، یا حرف نون، یا حرف واو. پس ما همین نون ساکن یا تنوین را در داخل همین حرف با دماغ درآورده میخونیم. مثال چخیم؟ نیا کنیم در اینجا نون ساکن است. بعد از نون ساکن چی آمد؟ میم آمد. پس در اینجا ما چیکار میکنیم؟ ما همین نون را در داخل همین میم میدرونیم، یعنی نون خوانده نمیشد، عوضش همین نون را ما در میم میدرونیم، مثل که میم کشیده خوانده میشود. نگاه کنید، میم یکی از حرفای چی است؟ ادغام با غنه، یعنی از حرفای ادغام با غنه هستند. نه نگاه کنید، میم چقدر میشه خوانده؟ میم میم میم. دیدن؟ ما عوض یعنی نون را در داخل میم در آوردیم، مثل که یک به مقدار یک میم دیگه همین میم را ما میکشیم. میم. خب در اینجا مثال تنوین، در اینجا نگاه کنید، ما گفتیم که ده حرکت اولش اما حرکت می باشد، مثال یا ا یا ای یا او، اما حرکت دومش چی می باشد؟ تنوین. یعنی نون تنوین، نونی که ما نمیبینیم اما میخونیم، اما تنوین را اما نونشا ما در یا میدروریم. چی خوانده میشود؟ خیریره خیریره خیریره. اگر مثال به ادغام اگر بخونیم چی میشه؟ خیرن یره خیرن یره. اما ما که ادغام میکنیم با ادغام با غنه، با از دماغ آواز میبروریم، پس همین نون تنوین را، یعنی همون تنوین را در داخل یا میدروریم که گفتیم که مثل که یا به مقدار یک یا دیگه کشیده میشد. چقدر که میم رو ما گفتیم خیریره خیریره میم خیریره. خب این بود ادغام با غنه. ادغام به غنه چیست؟ نون ساکن یا تنوین به یکی از حرفای لام و را روپرو آید. نون را به درون این حرف درآورده به غنه خوانده می شود. بعد از نون ساکن یا تنوین همین دو حرف که آمدن، ما همین نون را در همین لام و را داخل میکنیم، یعنی میدروریم، اما به دماغ، یعنی آواز را از دماغ نمیبروریم، عادی میخونیم. مثال در اینجا نگاه کنیم، بعد از نون ساکن چی است؟ را آمده است. را چی است؟ حرف ادغام بیغونه. پس چی میشود؟ ما همین نون را در را دخول میکنیم، چی میشود؟ میر ربهم میر ربهم میر ربهم. این در اینجا ساکن بود، در اینجا یعنی نون ساکن، در اینجا مثال تنوین. نگاه کنید، رزق لکم رزق لکم، اینجا لام است. رزق لکم، در اینجا قاف دو زبر دارد که زبر دومش رو، یعنی همون نونی که نمیبینیم میخونیم، اما رو در لام داخل میکنیم. چه میشد؟ رزق لکم رزق لکم. یعنی نگاه کنید مثال رو، در اینجا یومئذین نگاه کنید، دو زیر دارد. زیر اولش چی است؟ زیر است که حرف ای است، و زیر دومش چی است؟ همون تنوین. یعنی مقصدم از تنوین، گرچه مثال ما گفتیم که تنوین دو زبر دو زیر و دو پیش است، مقصدم از تنوین اون بود که یعنی که همون نون است که ما نمیبینیم اما میخونیم، یعنی حرکت دومش یعنی همین نون است. همین رو ما در همین یا دخول میکنیم. چه میشود؟ یومئذ یصدر الناس یومئذ یصدر الناس. این هم مثال دیگرش، این با دماغش بود، این به دماغ. نیا کنین تا دو زبر دارد. زبر اولش ا، زبر دومش همون نونی که ما نمیبینیم اما میخونیم، همون زبر دومش رو، یعنی همون نون رو در همین لام ما دخول میکنیم. نیا کنین حتی در اینجا در بالای لام چیکار کردن؟ تشدید گذاشته گیان.
برای چی؟ برای که ما بفهمیم که یعنی ما امیر رو در این بچسبونیم، یعنی که امین نون رو ما در امین یعنی همون نون تنوین رو یعنی همون تنوین رو ما در امین لام چکو کنیم بچسبونیم و بخونیم. اشتات لیورو اشتات لیورو. انشالله امید دارم که درس رو فهمیده باشید. و یک چیز دیگر هم برای شما بفهمونم، ایزاه. اگر بعد از نون ساکین واو یا که یا در یک یعنی بعد از نون ساکین واو یا که یا در یک کلمه آیت ادغام کرده نمیشد بلکه اظهار کرده میشد. ما گفتیم که مثال بعد از نون ساکین یا تنوین اگر همون 6 حرف 4 تاش با غنه و 2 تاش بی غنه اگر بیاید ما ادغام میکنیم. اما در قرآن کریم 4 حالت هست که مقصد ما نون را ادغام نمیکنیم در همون، اما خیلی بینه فکر میکنه که باید ادغام کنیم با از روی قاعده، اما همین 4 حالت هست که ما در اونجا نون را ادغام نمیکنیم بلکه اظهار میکنیم. من الان برای شما مثال را نشان میدم، زیرا در این تجوید یعنی کمبودی است و در اینجا هم خطا کردگی است اینجا را، پس من شکل درستش را از دیگه تجوید برای شما الان نشان میدم. در اینجا نگاه کنین، یعنی اگر نون ساکن با حروف ادغام در یک کلمه آید حکم نون در این حالت اظهار می شود. این حالت تنها در 4 کلمه قرآن آمده است. اگر بعد از نون ساکن یعنی میگه که یعنی اگر نون ساکن با حروف ادغام در یک کلمه، یعنی نگاه کنین چسبیدگی، نون ساکن با یا چسبیدگی است، نون ساکن با واو چسبیدگی است، در یک کلمه آید حکم نون در این حالت اظهار می شود. و تنها در 4 کلمه قرآن کریم مقصد ما وقتی که بعد از نون ساکن حرف ادغام آمد ما نون را اظهار نه بلکه اظهار یعنی معذرت میخوام یعنی ادغام نه بلکه اظهار میکنیم. پس نگاه کنین همین 4 کلمه را شما از یاد کنین، یعنی نگاه کنین و از یادش کنین. نگاه کنین در اینجا نگاه کنین الدنیا، اولش الدنیا، دومش سینوان، سومش قینوان، چهارمش بنیان. این همین 4 کلمه است که اگر در یعنی در وقت تلاوت قرآن با شما رو پرو شدین پس شما بفهمین که همین در اینجا نون ادغام نمی شود بلکه اظهار می شود، یعنی روشن خونده می شود. و اگر اهمیت دین در اینجا در بالای نون ساکن گذاشتگی هستند، یعنی در چاپای عربی اگر نونی که مثال ادغام شود یا اخفا شود، اخفا را همیشه شما میگذارین، پس در بالای همون نون یگان علامت نمیگذارن، زیرا که ما بفهمیم که ما در اینجا باید اخفا کنیم یا که ادغام کنیم. اما وقتی که اظهار کنیم یعنی که ما باید بخونیمش، روشن بخونیمش، پس در بالایش علامت همین ساکن رو میگذارن که ما بفهمیم که همین علامت خوانده می شود و باید اظهارش کنیم. همین 4 کلمه است که اگر نون مثال بعدش حرفای ادغام بیاید پس نون اظهار می شود، ادغام نمی شود. همین 4 کلمه، همین را انشالله به یادتان بگیرید. انشالله امید دارم که درس را فهمیده باشه. جزاک الله خیرا و بارک الله فیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.